بدین در نه پی حشمت و جاه آمده ایم، از بد حادثه اینجا به پناه آمده ایم. رهرو منزل عشقیم و ز سرحد عدم تا به اقلیم وجود این همه راه آمده ایم. کوچ ایرانیان. با درود فراوان به شما، ماه دسامبر ماهی است که توافقنامه اتمی ایران به بار می نشیند. پایان دسامبر تاریخی است که در این پیش قرارداد تعیین شده. آنچه مسلم است، تا اینجا حکام جمهوری اسلامی با طرف اصلی قرارداد که اروپا و آمریکا باشد کنار آمده و دیگر شاهد نمایش های احمدی نژادی که ایران به باد ده بود نیستیم. اما از آنجایی که گروه حاکم شده بر ایران بدون بحران نمیتواند به بقای خود ادامه دهد، همه چیز در این بین ممکن است. همانطور که در گذشته در ادامه تحریکات نابجای رژیم در فلسطین و لبنان و یمن نتیجه نگرفتند، ولی حالا در سوریه فعالیت خود را گسترش دادند. در این بین از آنجایی که از سرنوشت رژیم گذشته درس نگرفتند، دقیقا همان راهی را میروند که پادشاه فقید ایران رفت، یعنی تکیه دادن به دولت‌های قدرتمند خارجی که در سال‌های پایانی رژیم گذشته دیدیم که اگر محمد رضا شاه پهلوی آنقدر به آمریکا تکیه نکرده بود، احیاناً با سیاست‌های مستقل می‌توانست بحران حکومت طلبی خمینی و تندروهای اسلامی تهران و قم را پشت سر بگذارد. و از آنجایی که می‌دانیم این رژیم هم اکثریت طرفداران داخلی خود را در این روزها از دست داده، شاهد این هستیم که به دولت‌های خارجی مانند روسیه و سوریه تکیه می‌کند. و از آنجایی که این دو کشور هر دو در تلاطم سیاست‌های پیچیده جهانی گرفتارند، سرنوشت حکومت تهران هم متأسفانه به این نابسامانی گره خواهد خورد. متأسفانه. بگذارید برای بررسی این توافقنامه اتمی امروز یک بار دیگر به پاریس برویم و در میان آسمان خراش‌های حومه پاریس بنشینیم پای صحبت یک فعال سیاسی و کارشناس اقتصادی که هم اکنون در دانشگاه فرانسه اقتصاد تدریس می‌کند. ناگفته نگذارم که او خود از فعالین سیاسی طیف چپ ایران در رژیم گذشته بوده و امروزه با تحلیل‌های سیاسی اقتصادی خود در رسانه‌های بین‌المللی جایگاه خاصی دارد. دکتر جمشید اسدی. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. آقای دکتر اسدی، خیلی خوشحالم که یک بار دیگر در پاریس خدمت شما میرسم. با سپاس از اینکه یاد من کردید، با سپاس از اینکه منو پذیرفتید. دیگه سنت شده است که هر سال ایام تابستان منتظر شما باشیم در پاریس. دوست دارین شما ما هم مستفیض بشیم از برداشتای شما، از تحلیل سیاسی اقتصادی شما. بفرمایید اخیراً با این توافقنامه‌ای که بین ایران و در اصل آمریکا، حالا در پرانتز می‌خوایم بگیم که 5 به علاوه 1 امضا شد، چه دیدی دارید شما نسبت به این توافقنامه؟ بله، ببینید در مورد توافقنامه‌ای که در 14 ژوئیه امسال فرنگی امضا شد و گویا فعلا اینطور از نشانه ها برمی آید که امکان توافقنامه قطعی بین جمهوری اسلامی و گروه 5 به اضافه 1 هست، فکر نمی کنم ایرانی باشد که خوشنود و خوشحال نباشد از این موافقتنامه. اما نکته های بسیاری هست که هنوز باید درباره آن صحبت کرد، در مورد اینکه این موافقتنامه خودش چه معنی دارد و اینکه پیامدهای آن چه خواهد بود، خب بحث دیگری است. اما این مثالی که بارها زده ام و پیش از ضبط این برنامه هم با خود شما گفتگوی در این زمینه داشتیم، اجازه بدید تکرار کنم برای هم میهنان عزیز، و آن این است که اگر شما سوار بر اتوبوسی باشید که به مسیر و مقصدی می رود که مسیر و مقصد شما نیست،
خب هر آینه از این اتوبوس پیاده شوید برد شماست، چون جلوی ادامه ضرر و زیان شما رو گرفته است. اما اینو هرگز به عنوان پیروزی نباید قلمداد کنید و اعلام بکنید، چون نه تنها به مقصد نرسیدید بلکه بین راه پیاده شدید و تازه معلوم نیست کدوم راهو میخواید برید. این قضیه است که ما با این توافقنامه داریم. این که این توافقنامه فعلا خب در حد توافقنامه است و امیدواریم که به یک قراردادی منجر بشود، این جلوی زیانها و ضررهایی رو که بیش از 10 سال است مردم ایران بردوش میکشند به علت نابخردی های سران جمهوری اسلامی، خب جلوی این ضررها رو گرفته است. این امر مبارکی است. اما در همین حد بیش از او به عنوان پیروزی، به عنوان اینکه گویا جمهوری اسلامی روی کرد دیگری به جهان پیدا کرده است، گویا فضای سیاسی ایران به همین علت قرار است باز بشود، اینها به نظر من برداشت های شتاب زده است که احتیاج به بحث و تحلیل بیشتری دارد. پس به این نکته اکتفا بکنیم که برای ایران و برای اینکه جلوی ضررهای بیشتر رو بر ایران بگیرد، این توافقنامه رو میشه مبارک دانست، اما در همین حد فقط. آیه اسدی، ولی عده‌ای معتقدن که با آزاد شدن پولهای هنگفتی که در خارج از کشور هست، امکاناً نیروهای نظامی از این مسئله سوء استفاده خواهند کرد. شما چه فکر میکنید؟ خب این بدون شک، اما اینو باید به یاد داشت که اگر پول هم آزاد نشود، نیروهای نظامی از ایران و از چیرگی که بر ایران دارن سود میبرن، و پول هم آزاد بشود سود میبرن. این در این حالت فرقی نخواهد کرد. اجازه بدید در این مورد یک مثال دیگری بزنم. من فکر میکنم با این موافقتنامه‌ای که امضا شد، و حالا اگر این موافقتنامه تو ماه دسامبر سال فرنگی به قرارداد بینجامد، میتوان گفت که اگر این یک مسابقه ورزشی بود، جامعه غربی 2، ملت ایران 1 و جمهوری اسلامی 0. چرا جامعه غربی 2؟ به این علت که 1 امتیاز گرفت از جمهوری اسلامی در سپهر سیاسی. تقریبا هر چرا که خواستند در مورد مسئله هسته‌ای به دست آوردند، از میزان غنی‌سازی، از میزان ذخیره اورانیوم غنی شده، از میزان فعالیت کارخانه ها، از بازدید ها، از ادامه ممنوعیت خرید اسلحه، از حق نظارت جامعه بین المللی بر فناوری هایی که ایران ممکن است بعد از چندین سال مجاز به خریدنش بشه. خب همه اینا در سپهر سیاسی برد جامعه غرب بود. در مورد اقتصادی هم باز اگر این موافقتنامه به قرارداد بینجامد، میتوان گفت که برد اقتصادی بزرگی غرب پیدا کرده است، چرا که به یک باره بازار بزرگی 80 میلیون جمعیت به احتمال زیاد 150 میلیارد دلار ذخیره آزاد شده جمهوری اسلامی، نیاز به حدود 200 میلیارد دلار برای سرمایه گذاری، جایگزینی تمامی ناوگان هوایی از جمله ناوگان دریایی، راه و ترابری، زیر ساخت ها. ببینید چه بازار بزرگ اقتصادی هم بر روی غرب گشوده می شود. خب این 2 امتیاز برای غرب، 1 امتیاز برای ملت ایران، چون ملت ایران زیر فشاری بود که نابخردی های پایوران جمهوری اسلامی، بلند مرتبه های جمهوری اسلامی بر ایران وارد کرده بودند، همچون جنگ ایران و عراق، 8 سال جنگ بدون نتیجه، و آخر این جنگ صدام بر سر قدرت باقی موند، خمینی کماکان رهبر ایران باقی موند، هیچ تغییری نکرده بود جز اینکه چه شماری از جوانان از میان رفتن، چه فرصت رشدی گرفته شد، چه مقدار هزینه‌هایی داده شد. با وجود این، خاتمه جنگ خب جلوی ضررهای بیشتر می گرفت. به همین لحاظم این موافقتنامه جلوی زیانهای بزرگتر برای ملت‌های
ملت ایران، مردم ایران میگیرد. جمهوری اسلامی صفر. تمام آنچرا که به ویژه مقام معظم رهبری در مورد خطوط قرمز جمهوری اسلامی گفته بودند، خب مجبور شد که از اونها عقب بنشیند و بپذیرد. مثلا یکی از این خطوط قرمز که چند هفته پیش از این توافقنامه مقام رهبری بدون اشاره کرده بودند، وان این است که از پایگاه‌های نظامی آژانس نمیتواند دیدن کند، نخیر میتواند آژانس دیدن کند. تنها امتیازی که به جمهوری اسلامی داده شده است این است که جمهوری اسلامی گویا تا 24 روز فرصت خواهد داشت که بگوید از چه زمانی این بازدیدها میتونن صورت بگیرن، اما نمیتونه سر بپیچد از پذیرفتن بازرسان برای حتی مکانهای نظامی جمهوری اسلامی. این برداشتی است که من از این موافقتنامه دارم. آقای اسدی، به باور شما چه عواملی باعث شد که پس از نزدیک به 11 سال نشست‌های پی در پی که جمهوری اسلامی با کشورهای غربی داشت، چه عواملی باعث شد که کمر خم بکنه و بپذیره این توافقنامه را؟ بله، نخست این که کمر نظام خم شده بود و خم هست. وضع اقتصادی بسیار ناگواری در ایران حتی امروز هست. ببینید یک نشانه بدهیم، به چه دلیل روز به روز از شمار یارانه بگیران کم می شود و برای اینکه پول ندارن بدهن. چندی پیش بود که گویا دیروز بود، اگر همین امروز نبود، یکی از بلند پایگان نظام اعلام کرده است که ما به طور آرام 2 میلیون نفر ایرانی رو از دریافت یارانه کنار گذاشتیم، به طور آرام. خب این صحبتی است. چرا؟ و به خاطر اینکه دیگه پولی در صندوق‌های جمهوری اسلامی نیست، به ویژه با هزینه‌هایی که جمهوری اسلامی در خارج از کشور دارد، و به ویژه از اونجایی که آرام نگاه داشتن مردم نیاز به ریخت و پاش‌های دولتی دارد، چون تولید خصوصی، بخش خصوصی به راه نیفتاده. واسه همین هم است که بیکاری بالاست. میدونید دانش آموختگان ایرانی جزو نخستین بیکاران در کشور هستند. خب این فکر میکنم دلیل مهمی است. با وجود این سوال شما به جاست، چون اگر قرار بود از این نشانه ها مسئولین جمهوری اسلامی مدیریت بهینه بکنند، خب شاید سالها زودتر از این متوجه شده بودند که این طرز مدیریت پرونده هسته‌ای نیست. در همین مدتی که دعوای جمهوری اسلامی با جامعه غرب بوده است، ترکیه صاحب راکتورهای اتمی شده با نوترین فناوری‌های اتمی. من در این زمینه حتی آگاهی چند جانبه دارم، چون یکی از کسانی که در فروش فناوری اتمی به ترکیه شرکت داشت، شرکت بزرگ فرانسوی بود که یکی از دانشجویان من در اون شرکت کار میکرد، و خب نه اینکه چیز محرمانه‌ای به من گفته باشد، اما چیزهایی به آگاهی من رساند که در رسانه ها کمتر از اونها صحبت میشد. فکر میکنم در کنار این دلیل که کمر جمهوری اسلامی در زمینه اقتصادی شکسته بود، این نیز هست که دعواهای جناح‌ها سخت بالا گرفته بود و با توجه به ورشکستگی اقتصادی جناح سرسخت در برابر پرونده هسته‌ای که سخت آقای احمدی نژاد رو در این مورد پشتیبانی می‌کرد، جناح دیگر که طرفدار نوعی مصالحه با جامعه غرب بود برای نجات جمهوری اسلامی، قدرت و وزنه بیشتری گرفت و تونست خب حرف خودش رو پیشتر ببره. من فکر میکنم با این دو دلیل بتوان توضیح داد که چگونه شد این چرخش در جمهوری اسلامی اتفاق افتاد و تن در دادند به این موافقتنامه. فکر میکنید با آزاد شدن این میلیاردها دلار پول ایران امکان داره از نظر اقتصادی یک تحولی در وضع کشور ایران به وجود بیاد، هم دولت هم ملت؟ ببینید بله و نه. بله، به خاطر اینکه پول بیشتری
وقتی باشد ریخت و پاش بیشتری بشود، خب یک مردم رفاهی پیدا میکنند دست کم برای مدتی، و این مدت کوتاه خواهد بود. چرا کوتاه خواهد بود؟ چون این رقم رقم محدودی است، در بهترین حالت بین 100 تا 150 میلیارد دلار است. خود مقامات جمهوری اسلامی میگویند 30 میلیارد دلار. اگر فرصت بود در این مورد هم بحث میکنیم که دلیل این اختلاف چیست. پیشا پیش میگویند که رقم خیلی کمتره که سطح انتظارات مردم رو بیارن پایین. بله، و احتمالاً پولی رو کنار بذارن برای راضی کردن جناح سرسخت دلواپسی که تن به این موافقت نامه نمیداد مگر با دریافت حق و حساب کلان، و نیز برای اینکه باز یک مقداری رو کنار بذارن برای تعهداتی که جمهوری اسلامی در خارج از کشور داره، و این هی سنگین تر میشه. میدونید چند روز پیش از این توافقنامه جمهوری اسلامی 1 میلیارد دلار وام داده به کشور سوریه. وقتی که یونان که در دل اتحادیه اروپا هست از باز پس دادن وام های خود ناتوانه، میتوانید حدس بزنید که بر این 1 میلیارد دلاری که ملت ایران داده است به سوریه چه خواهد آمد، و بدیهی است که برگشتی در کار نخواهد بود. خلاصه جمهوری اسلامی یک کمچین هزینه هایی رو داره که بده. دلیل دیگری که فکر میکنم بلند مدت نمیتواند باشد این ریخت و پاشا این است که ببینید الان بازار نفت که سرچشمه اصلی درآمد جمهوری اسلامی است در حالت افت است، یعنی بهای نفت کاهش پیدا کرده است. حالا نکته جالب، نکته شگفت‌انگیز، نکته قابل بحث دست کم این است که هر چقدر که جمهوری اسلامی موفق بشود تولید نفت رو راه بندازه برای اینکه سر و سامانی به اقتصاد خودش بدهد، تولید بیشتر در بازار نفت بهای نفت رو پایین تر خواهد آورد. این در عین حال در شرایطی صورت میگیره که کشور عراق نیز در پی افزایش تولید خودشه، و این در حالی صورت میگیره که لیبی هم تا آرامشی پیدا بکند در پی افزایش تولید خودشه. پس چه شد؟ کشورهایی هستند که میخواهند برای به دست آوردن درآمد بیشتر تولید نفت خودشون افزایش بدهند، اما این در شرایطی است که عرضه بیشتر از تقاضاست در بازار نفت، و اگر عرضه بیشتر بشه باز بهای نفت میاد پایین. میبینید به تمام این دلایل من فکر نمیکنم که در بلند مدت حتی این ریخت و پاش بتواند ادامه داشته باشد. مضافاً به این که این ریخت و پاش یک چیز است و بازسازی اقتصاد ایران و اقتصاد تولیدی ایران، اقتصاد کارآفرینی ایران حدیث دیگری است. این دو با هم فرق دارد، و من هیچ دلیل، یعنی هیچ نشانه ای امروز نمیبینم که آزاد شدن 150 میلیارد دلار خب جیب جمهوری اسلامی رو پرتر میکند، اما این نشانه برای نیست که کارآفرینی هم در ایران رشد میکند، راندخاری هم کنار زده میشود برای اینکه اقتصاد بازار بنیاد در کشور پا بگیرد. و همانطور که اشاره کردم قرار است که در پایان این ماه این توافقنامه اتمی به مرحله عمل برسد. در این مرحله است که باید رژیم ایران کلیه خواستهای دولت‌های غربی را برآورده کرده باشد، و پس از آن از جمله بازدیدهای پیگیر مراکز اتمی شروع خواهد شد. خانم ابتکارم به نمایندگی از طرف من و شما در همین رابطه در پاریس با آقای اولان دیدار داشت، و قرار است که گازهای گلخانه ایران هم طبق قرارداد اخیر به خواست دولت‌های غربی تغییر کند. نکته با اهمیت همان است که دکتر حاسد جوادی در گفتگوی گذشته به آن اشاره داشت، به آن راه و روشی است که رژیم تهران پس از رسمیت یافتن این توافقنامه در پیش می‌گیرد. برای دستیابی به پاسخ این سوال بسیار با اهمیت یک بار دیگر مزاحم دکتر جمشید اسدی می شویم، باز در همان آسمان خراش های حوم پاریس، ولی این بار در منزل معاون زندیات دکتر شاپور بختیار، و با سپاس فراوان از مهمان نوازی ایشان. آقای دکتر اسدی، شما در ارتباط با توافق جدید ایران و 5 به علاوه 1 اظهار فرمودید که
به نظر شما امکان داره وقایع رخ بده که کمتر قابل پیش بینیه؟ ممکنه پیش بینی شما رو مقداری بیشتر توضیح بدید؟ بله، اجازه بدید در این مورد هم از یک شیوه دانشگاهی استفاده بکنیم و آن سناریوهایی رو که میتوان گمان برد شدنی است بر بشمریم، معرفی کنیم هر یک را و بعد گمانه زنیم که امکان اتفاق افتادن هر یک از این سناریوها چقدر است. سناریو یک که ممکن است اتفاق بیفتد، یادآوری میکنم که در پی این توافقنامه قرار است که بازار ایران گشوده شود بر روی تاجران خارجی، بازرگانان خارجی و شاید هم سرمایه گذاران خارجی. سناریوی اول سناریویی است مثل زمان روسیه، زمانی که این تحول در اتحاد جماهیر شوروی صورت گرفت، این امپراتوری شوروی فرو پاشید و یک حالتی اتفاق افتاد که تقریبا در خلأ یک قدرت سیاسی بازار باز شد و خب بسیاری از این امتیازات اقتصادی دست کسانی افتاد که به طریقی با قدرتمداران سیاسی پیش از دوران گذار و دوران گذار در ارتباط بودند. این شد که توانستند بسیاری از امتیازهای اقتصادی رو به بهای ارزان به چنگ بیارن. این باز اشاره میکنم سناریوی اول سناریویی است که تقریبا در خلأ قدرت سیاسی اگر نتوان گفت با یک قدرت سیاسی مرکزی خیلی ضعیفه و خب یک قارتی میشود ثروت‌های ملی از آثار باستانی که در روسیه از بین رفت تا امتیازهای منابع طبیعی که به دست آمد تا کارخانه هایی که بسیار بسیار پایین تر از قیمتی که میشد بر اونها گذاشت به دست آمد و تا به آخر که فکر میکنم بسیاری از بینندگان ناشنا با آن نیستن. این دلیلی که امروز پوتین میشوان گفت اقتدارگرا چندان نامحبوب نیست در این کشور، درست به دلیل تجربه بدی است که مردم روسیه از آن دوران فروپاشی قدرت سیاسی داشتند که تقریبا کنترل در دست هیچ کسی نبود و حتی من خاطرم هست نرخ مرگ و میر کودکان در آن دوران در روسیه به حدی رسیده بود که در پسرفته ترین کشورها، در عقب مانده ترین کشورها میشد مشاهده کرد. خب این سناریوی اولی است که میتوان برای دوران پس از توافقنامه در نظر داشت. گمانه دوم گمانه است که در چین اتفاق افتاد. چین قدرت سیاسی برخلاف روسیه نه تنها کم نشد بلکه بسیار هم بیشتر شد. بسیاری از ماها فراموش میکنیم که بازگشایی اقتصادی چین که از سال 1978 تقریبا مساوی با وقوع انقلاب در ایران ما اتفاق افتاد به ابتکار تنگ سیاوپینگ بود و فراموش میکنیم که تنگ سیاوپینگ از معماران سرکوب گسترده سیاسی در همین کشور هم بود. او یک تئوری خاصی داشت. تئوری خاصش این بود که ما یک وجه سیاسی داریم که اون وجه سیاسی حاکمیت حزب کمونیست. اما برخلاف بسیاری از همگنان و همقطاران خودش که معتقد بودن اقتصاد دولتی وجه اقتصادی سیاست کمونیستی است، او معتقد بود نه، وجه اقتصادی میتواند تا اقتصاد بازار هم باشد و با اون اصطلاح معروفی که داشت چه فرقی میکند گربه سیاه باشد یا سپید مادامی که بتواند موش بگیرد. و اون نظرش این بود که ما باید اقتصاد و اقتصاد آزاد بکنیم و تا بتونه که وضع مردم بهتر بشه و خب وضع مردم بهتر شد. میدونید در این کشور بنابر روایت‌های مختلف از دوران قحطی که شد به دنبال انقلاب فرهنگی و یک گام به پیش، بنابر برآوردهای مختلف بین
40 تا 50 میلیون نفر از میان رفتند. این تقریبا ماید مساوی جمعیت فرانسه است در زمانی که انقلاب ایران اتفاق افتاد. خب این گمانه دوم است پس که قدرت سرکوب در کشور سخت‌تر میشه، قدرت سیاسی قدرت کشور رو بیشتر در دست میگیره، اما یک امکانی میدهد که برخی بتونن از مسائل سیاسی استفاده بکنن. من این دو گمانه رو گمانه های قوی و بالادست میدانم. گمانه های دیگری هم هست که میشود به آنها اشاره کرد، اما درصد احتمال این دو گمانه رو کمتر میدانم. دو گمانه قوی به نظر من یکی از همین دوتا میتوانن باشن. اما اون دو گمانه ضعیفتر چیست؟ یک گمانه این است که خب الان یک رابطه ایجاد کردن، اقتصاد رو باز کردن، تحریم ها امیدواریم برداشته بشه، اما باز پاسخگوی نیازهای مردم نیستن و مردم شورش میکنن و دیگه رژیم نمیتونه در مقابل اینها بیسته. نارضایتی ها گسترده است، اشتغال ایجاد نمیشود، بیکاری گسترده است، گسترش خط فقر. خب اینها بالاخره مردم رو به پا میخیزونه و این میتونه ضربه های زیادی به نظام بزنه. آخرین گمانه که شاید ضعیفترین گمانه باشد این است که تغییر تحولاتی در درون خود حاکمیت صورت میگیره که گشایش اقتصادی رو گسترش بدن به گشایش اجتماعی و سیاسی، که همچنان که عرض کردم این به نظر من ضعیفترین گمانه است، ولی خب ممکن است. خب ضعیفترین گمانه است به علت اینکه شما یک چنین حرکتی رو در رأس حکومت جمهوری اسلامی مشاهده نمی کنید. نه نمیشه. ببینید ما هیچ وقت هیچگاه در تاریخ سیاسی جهان ندیده ایم نظامی خودش تصمیم بگیرد که عوض شود. هیچ وقت. به ویژه اگر این نظام یک نظام اقتدارگرا و استبدادی بشه. ما امروز بارها ممکن است افسوس مستبدی را بخوریم وقتی که میبینیم جانشین او و جایگزین او استبدادی به مراتب بدتر است، مثل مثلا اتفاقی در خود ایران افتاد. خب مثلا من خودم خیلی روشن بگویم، جزو انقلابیون بودم، جزو مخالفین دستگاه شاهنشاهی بودم، اما امروز وقتی نگاه میکنم در این سن و سال از این تغییر و تحول بسیار متاسفم و فکر میکنم به سود کشور ما نبود. و بارها وقتی که بحثی جدی نمی کنیم در درد دلهای دوستانه هست، این افتخار رو داشتم که خدمت خودتون هم بعضی وقتا بحثی جدی نمی کنیم، این افسوسخواری رو نسبت به گذشته بکنیم که اگر شاه این استبداد نابخردانه را نداشت، اما مستبد نمیتواند نابخردانه بر استبداد خود پای نفشارد. ممکن است بینندگان عزیزی بگویند که خب ما دیدیم که حکومت‌های دیکتاتوری عوض شدند بدون اینکه انقلاب بشه و مثلا مثال‌های اروپای شرقی یا آمریکای لاتین رو میزنند. بله بله این میشود، به شرطی که یک نیروی اپوزیسیون قوی وجود داره که استبداد رو در مقابل این قرار بده، یا مصالحه یا سقوط. در اون موقع ممکنه که بخشی از خردمندان حول مستبد به این نتیجه برسن بهتر این است که ما با یک مصالحه‌ای برسیم. ما این اتفاق رو در یونان داشتیم، در آرژانتین داشتیم، در شیلی داشتیم، در لهستان داشتیم. مثلا مثال لهستان رو بزنم، وقتی که این سندیکای سولیدارنوش، سندیکای همبستگی، قدرت زیادی میگیرد و خب دیگه اردوگاه سوسیالیسم مثل گذشته نیست، چون نارضایتی ها و ناخرسندی های مردم گسترده است در کل امپراتوری شورویستی. این سوال جنرال زالوزرسکی که حتی کودتا کرده بود در برابر این سوال قرار میگیره و تن به مصالحه میدن. تن به مصالحه میدن یعنی میگویند بسیار خوب، انتخابات آزاد، اما یک سوم کرسی های مجلس در حال در اختیار ما، اما در هر حال ریاست مجلس به عهده ما. خب این یک مصالحه است که میشه بدان تن در داد و فکر کرد. اما اینکه یه روزی یک مستبدی از خواب بیدار شود بگوید از امروز
ما تصمیم گرفتیم استبداد نکنیم و خودمون به خودمون میخوایم دموکراسی بدیم، نه، این غیر ممکنه. حالا اگر در ایران، و من شاید این فرصت رو به من دادید سپاسگزاری بکنم، این هم میهنان عزیز من باید بدانند، اگر بیش از آنچه که باید خرسند باشند از بازگشایی ها و برداشتن تحریم ها و ناخرسندی خودشون رو در زمینه های دیگر نشان ندهند، حاکمیت هیچ اجباری در پیش رو نخواهد داشت که به باز کردن بیشتر جامعه تندر بده. اما اگر مردم نارضایتی خودشون رو نشان بدن، صحبت بر سر این نیست کسی اسلحه به دست بگیره انقلاب بکنه، نه، مستبد از کمترین ها میترسد از این. اگر اینو در مردم ببینند، اگر خواسته های مردم را ببینند، اون وقت خب این امکان هست که بازگشایی، اون احتمال چهارم که عرض کردم، بیشتر بشود. یعنی ببین، مردم ما باید بدانند که خودسانسوری نکنند، نگویند که اگر ما حالا در مقابل این برداشتن تحریم هم انتقاد بکنیم، دوباره مثلا احمدی نژاد برمیگرده به کشور. اگر خواستهای خود را به طور روشن نگویند مردم، احمدی نژاد برنگردد، بدتر از احمدی نژاد کشور را در دست خواهد داشت. آقای دکتر اسد، شما شانس کسانی رو که به دنبال اصلاح رژیم هستند چقدر میبینید؟ خب ببینید، بسیار سپاسگزارم جناب لیمونادی از این پرسش، برای اینکه من فکر میکنم یک رفرمیست هستم، بودم، در این مورد بسیار نوشتم، اما امروز افسوس بسیار زیادی میخورم که این یکی از پرارجترین و گرامیترین شیوه های مبارزه سیاسی در دست بخشی از اپوزیسیون تبدیل به شیر بیال و دم و اشکم شده است و از معنیش تهی شده است. امروز که بسیاری کسانی که خوب شاید شرم حضور اجازه نده که من نام ببرم به طور مستقیم، شاید هم باید در یک بحث علنی گفت، چون اونها علنی چنین میکنن، بخشی از اپوزیسیون که من نام آنها رو گذاشتم اپوزیسیون هموند نظام، اینطور صحبت میکنن که دیدید با انقلاب چی به روز ما اومد، امروز اصلاح طلب باشیم. خیلی خوب، اصلاح طلبی چی کار کنیم؟ نکنه یه مرتبه احمدی نژاد بیاد انتقاد تند بکنید، شرایط بدتر میشه، تندترین جنای سپاه پاسداران برمیگرده. نکنه یه مرتبه انتقاد تند به روحانی بکنید، دوباره جناح سپاه پاسداران میاد، شرایط بدتر میشه، سرکوبی بدتر میشه. نه، این رفرم نیست اسمش، این تسلیم طلبی است. حتی بخشی از این اپوزیسیون هموند نظام در بحثی که داشتن میگفتن نام مقام رهبری در اعلامیه اعتراضی نباید بیاید، دست کم در تیتر عنوان نباید بیاید. نه، این آقا تسلیم طلبی است. رفرمیست چه میگوید؟ رفرمیست به طور روشن و صریح آنچه را که او خواستران است میگوید، اما میگوید من با انقلاب و با سرنگونی نمیخواهم به آن برسم. اما این فرق دارد که شما بگویید، ببینید، فرق دارد این که شما بگویید من میخواهم به آزادی برسم. یعنی چه آزادی؟ یعنی هر شهروند ایرانی، از زن، از بهایی، از کرد، از سنی، از عرب، از بلوچ، بتواند حقی داشته باشد، سهمی از این کشور را داشته باشد، بتواند رئیس جمهور بشود، بتواند نماینده بشود و اینها. ما برای این مبارزه میکنیم. خب اینو شما زیر سوال نمیبرید، آرمان و هدف رو زیر سوال نمیبرید. رفرمیسم شیوه است. یعنی چه؟ یعنی میگوید برای رسیدن به این هدف من اسلحه دست نمیگیرم، دست کم امروز برآوردم این است که دست نمیگیرم، نمیخواهم دست بگیرم، میخواهم از طریق مسالمت و با رفرم به این برسم. این فرق دارد به اون که بخش از اپوزیسیون هموند نظام میگوید حالا مسئله ولایت فقیه چیکار دارید اعتراض کنید؟ آقا یا آزادی خواهی یا ولایت فقیه هستی. من معترض نیستم به کسی که میگوید من ذوب در ولی فقیه هم. خب هستی. من معترض به کسی هم که میگوید من جمهوری خواهم، چه کار داری به ولی فقیه اعتراض میکنی؟ آقا این ریاست، اینو نمیشود گفت. رفرمیسم بینندگان عزیز شیوه است، نه آرمان. اینو تو از هم سواست. فرق این دوتا چیست؟ فکر کنید مثلا من یه روزی تصمیم میگیرم که الان این مصاحبه در پاریس انجام میشه، خدمت آقای لیمونادی در لس آنجلس برسم.
مقصد چه می شود؟ هدف چه می شود؟ لس آنجلس. چگونه می خواهی بروی؟ این می شود شیوه، این می شود استراتژی. حالا ممکنه بخشش رو با ماشین برم، بخشش رو با هواپیما برم، بخشش رو با قطار برم، بخشش رو با کشتی برم تا برسیم به اونجا. این بخش اینا میگویند که لس آنجلس رو حالا چرا میخوای انقلابی عمل بکنیم؟ مثلا یه وقتی هست میگه آقا چرا میخوای انقلابی عمل کنی؟ مجبور نیستیم پیاده بریم. بسیار خوب، حالا اگر پیاده انقلابی باشه خب، اما لس آنجلس رفتن رو که نمیخوایم زیر سوال ببریم. اینها لس آنجلس رفتن رو زیر سوال میبرن، اون کار ما نباید بکنیم. آقا این رفرم خب، حالا اگر اصلاح طلب، ببینید این اصلاح طلبان الان هر من خودم رفرمیست میدونم، به فارسی اصلاح طلب، اما فرق داره نگاه من با دو نگاه. اون اپوزیسیون خارج از کشوری که هموند نظام است و هیچ انتقادی رو بر نمیتابه به این نظام تا به جای اینکه پرچم آزادی خواهی رو در جیبش گذاشته و از اون یادی نمیکنه و هر بار به اسم مصلحت، حالا این حرفو نزنید موقع مذاکره است با غرب، حالا اون حرفو نزنید پاسداران ممکنه برگردن، حالا نه آقا اینا به طور روشن آزادی خواه نیستن. و اصلاح طلبانی در ایران که سهم خواه هستن از نظام و آزادی خواه نیستن، به اندازه ای که روزنامه شون در بیاد، به اندازه ای که اجازه فعالیت داشته باشن، به اندازه ای که اجازه بدن به حزبشون نماینده شون از شورای نگهبان رد بشه، برای اینا کافی است. اینها نماینده میخواهند در مجلس، آزادی برای شهروند ایرانی نمیخواهند. فرق است بین این دوتا. ما اصلاح طلبی هستیم که میگوییم برای رسیدن به آزادی شیوه ما اصلاح طلبی است و امیدوارم که حرف دلم با حرف زبانم یکی باشد. اگر به ما بگویید که خیلی خوب رفع ستم شده، شما میتونید به کشور برگردید، آیا ما پرچم آزادی خواهی رو در جیب میذاریم؟ بگن آقا خیلی خوب، حزب شما شورای نگهبان قبول کرد مثلا دو نماینده کاندیدا نامزد داشته باشید، ما پرچم آزادی خواهی رو در جیب میگذاریم؟ مبادا چنین روزی از آزادی خواهان که یادمان برود شهروند بهایی در رنج است، یادمان برود شهروند کرد در رنج است، یادمان برود شهروند بلوچ، شهروند عرب در رنج است. آزادی خواهی نمیگوید برای که آزادی میخواهد. اصلاح طلب سهم خواه میگوید برای که آزادی میخواهد. ما اسم آزادی خواهی نمیبریم، برای آزادی برای شهروند ایرانی. شاید بعد بفهمیم که این شهروند ایرانی که از این آزادی استفاده کرده است سنی است، مسلمان است، ناخداگرا است، زن است، مرد است، جوان است، پیر است. این حرفا ثانوی است. یک نکته دیگه هم هست میخوام بدان اشاره بکنم و امیدوارم از ادای مطلب بر بیایم که توهمی بر دل و جان هیچ کسی نشیند. اول مطلب، بعد اون توهم چیست که باید از آن پرهیخت. مطلب این که امروز درهای کشور را بر روی بیگانگان گشودند، مذاکره با بیگانگان کردند. بسیار خوب، ما از این خوشنودیم. این همچنان که در گفتگوها با خود شما آمد، جدایی از دنیا و دشمنی با دنیا به نفع کشور 3000 ساله ما نیست و نبود. 30 سال کشور ما رو در این حالت بردن، هزینه های زیادی دادن. بسیار خوب، گفتگو با بیگانگان امر مبارکی بود. قرار است درهای ایران را بر روی بازیگران اقتصادی و سیاسی جهان بگشایند. کی درهای ایران را بر روی ایرانیان خواهید گشود؟ بر روی ایرانیانی که در زندانند، بر روی ایرانیانی که در تبعیدند. آن توهمی که از آن پرهیخت این است: من تقاضایی ندارم به هیچ عنوان. هیچ آزادی خواهی تقاضا ندارد. امروز ما برای اینکه به خانه خود بازگردیم باید از اشغالگران سپاسگزاری کنیم؟ نه. اما این سوال رو باید هر ایرانی بگوید و بپرسد که درهای ایران را بر روی بیگانگان گشوده اید، درهای ایران را بر روی ایرانیان کی خواهید گشود؟ با سپاس فراوان از شما. با سپاس از فرصتی که به من دادید.
با ما همراه باشید تا در هفته های آینده نیز با دیدگاه دیگر اندیشمندان ایرانی مقیم اروپا بیشتر آشنا شوید. روز خوش. در نگاه به کوچه ایرانیان با ما همراه باشید تا روزی با هم آن را به پایان برسانیم. و ما در غربت همچنان دوره می کنیم شب را و روز را هنوز را.